خب رج 49 تموم شد. من به ابتدای کاری بست میزنم. رو همین پایه‌ای که بالای ذرتی بافته بودم یه پایه کوتاه میبافم. خب ببینید ما برای رج 50 با 2 تا ردیف رجمون کار داریم. بین این پایمون و این پایمون اگه دقت کنید یه پایه کوتاه بافتم، یعنی این پایه کوتاه. این توی رج 48 و بعد توی رج 49 بالای این پایه کوتاه من 2 تا پایه کوتاه دارم. روش بافتمون به این صورته که من الان باید دور این پایه کوتاه رج 48 یه پایه بلند ببافم برجسته از رو و بعد دور این پایه، یعنی روی این پایه کوتاه، فاصله بین توی فضای زنجیره‌ای بین 2 تا پایه کوتاه باید یه پایه کوتاه ببافم، 3 تا زنجیره و یک پایه کوتاه دوباره همینجا ببافم و دوباره برگردم رو این پایه کوتاه رج 48 یه پایه بلند دیگه ببافم. فرم ضربدری درست میشه. ببینید من شروع به بافت بکنم. پس میایم تو این قسمت بین این 2 تا پایه ها روی پایه کوتاه رج 48 یه دونه پایه بلند میبافم. درسته؟ و گفتم تو فضای زنجیره‌ای رج 49 میام یک پایه کوتاه، 3 تا زنجیره و همون فضا یک پایه کوتاه دیگه میبافم. به این صورت میشه. و بعد دوباره برمیگردم روی پایه کوتاه رج 48 یک پایه بلند میبافم. به این شکل میشه کارم. پایه بلند روی پایه کوتاه رج 48. بعد میام تو رج 49 تو فضای زنجیره بین 2 تا پایه کوتاه هامون یه پایه کوتاه، 3 زنجیره و یه پایه کوتاه میبافیم و دوباره روی پایه کوتاه رج 48 یه پایه بلند دیگه میبافیم. فرم ضربدری درست میشه. خب پس مستقیما میریم توی این فضای بعدی که یه پایه کوتاه تو رج 48 داشتیم و 2 تا پایه کوتاه تو رج 49 و این فضای زنجیره‌ایش. میام رو پایه کوتاه رج 48 یک پایه بلند میبافم. بعد میام تو فضای زنجیره‌ای رج 49 قسمت بین 2 تا پایه کوتاهاش یه پایه کوتاه، 3 تا زنجیره و یک پایه کوتاه دیگه میبافم. و دوباره میرم تو روی پایه کوتاهی که پایه بلند بافته بودم یه پایه بلند دیگه میبافم. به این صورت میشه. همین کار رو ادامه میدیم تا توی کل مسیر تمام این پایه کوتاه‌های رج 49 و رج 48 باید به همین صورت بافته بشه. من فقط دیگه میبافم، شما فقط زحمتشون ببینید تا اشکالی توی بافتتون ایجاد نشه. پس یه پایه بلند بافتم تو فضای زنجیره‌ای، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره و یک پایه کوتاه دیگه بافتم و مجدد روی اون پایه بلند، همون قسمت که پایه بلند بافته بودم، میام یک پایه بلند دیگه میبافم. ببینید به این صورت. من تا آخر کار رو فیلم بگیرم فکر میکنم بهتر باشه که خیالم راحت بشه، کار بدون نقص انجام بشه.
آخری پایرم که بافتم. خب ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8، یعنی توی کل مسیر ما 8 تا از این بافتمون داریم. خب ببینید حالا رسیدیم به مرکز کار، یعنی منظورم این قسمت کار رسیدیم، درسته؟ برای این قسمت ما تو رج 48مون پای بلند داشتیم، تو رج 49 هم پای بلند و یه فضای زنجیره بین 2 تا پای بلند بالا. برای این وسط ما روی پای بلند رج 48 باید پای دوبل ببافیم. پس من اول یه توضیح بدم. ببینید روی رج 48 پای دوبل میبافم، روی رج 49 پای بلند میبافم، تو فضای زنجیره ای پای کوتاه 3 زنجیره پای کوتاه میبافم و دوباره میام اینور رو رج 49 پای بلند میبافم، رو رج 48 پای دوبل. فقط این قسمت مرکزیمون متفاوت هستش. پس میام رو رج پای بلند رج 48 یه پایه دوبل کامل میبافیم برجسته از رو. بعد میریم روی پای بلند رج 49 یک پایه بلند میبافیم، میریم تو فضای زنجیره ایش پایه کوتاه 3 تا زنجیره و پایه کوتاه میزنم. توی پایه بعدی رج 49 یک پایه بلند، ببخشید، و روی پایه رج 48 پایه دوم رج 48 یه پایه دوبل برجسته از رو میبافیم. ببینید کارمون به این شکله. رو 48 یه پایه دوبل، روی 49 یه پایه بلند، تو فضای زنجیره پایه کوتاه، اینو فکر کنم اشتباه گفتم. پس ببینید تو فضای زنجیره‌ای پایه کوتاه 3 زنجیره پایه کوتاه میزنیم و بعد میایم رج 49 یه پایه بلند روی پایش میبافیم، رو رج 48 هم پایه دوبل. به این صورت میشه کارم، درسته؟ و بعد دوباره میایم این سمت کار همون روشی رو که سمت دیگه کار انجام دادیم. رو این پایه بلند برجسته از رو تو فضای زنجیره ایش یک پایه کوتاه 3 تا زنجیره و همونجا یک پایه کوتاه دیگه میزنیم و دور اون پایه کوتاه رج 48 که پایه بلند بافته بودیم مجدد یه پایه بلند میبافیم. یعنی ببینید همین کاری که اینجا انجام دادیم و این سمت هم انجام بدیم. من دیگه نمیبافم چون فیلم خیلی طولانی میشه. شما زحمت بکشید اگر مشکلی وجود داره از این سمت فیلمو کامل یاد بگیرید. تنها تفاوتش این قسمت وسط هستش که با پای دوبل و پای بلند بافته میشه. پس همین روش رو ادامه بدید و البته وقتی که رسیدیم به ذرتی اون سمت یه دورش یه پایه کوتاه، یعنی بالای ذرتی ما قبلا پایه کوتاه بافته بودیم برجسته از رو، دور اون پایه کوتاه برجسته از رو یه پایه کوتاه برجسته از رو بزنیم. ببافید تا انتهای رج 50. به انتهای رج 50 میرسیم. بسته انتهای رج رو روی پایه کوتاه اول رج میزنیم و در امتداد ذرتی که ما تو چند رج قبل دائم پای کوتاه برجسته از رو بافتیم روش یه پای کوتاه برجسته از رو میبافیم. توی رج 51 که آخرین رجمون هست ببینید ما روی این فضاهای زنجیره‌ای باید بافت انجام بدیم. یعنی من مستقیما میام روی این فضا یه پای کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره میزنم، پیکوت میسازم، یعنی نخهای دیواره زنجیره رو میگیرم، دیواره پای کوتاه رو میگیرم، پیکوت و یک زنجیر. مستقیما میرم روی این فضای زنجیره بعدی.
یه دونه پای کوتاه، 3 تا زنجیره، دیواره پای کوتاه رو میگیرم، یه پیکوت میسازم و یک زنجیره. مستقیما میرم توی فضای بعدی، یه پای کوتاه، 3 تا زنجیره، دیواره پای کوتاه رو میگیرم، یه پیکوت میسازم، یک زنجیره میزنم. ببینید پیکوتامون به این صورت. مستقیما میرم تو فضای زنجیره‌ای، یه پایه کوتاه، 3 تا زنجیره، دیواره رو میگیرم، یه پیکوت میسازم و یک زنجیره میزنم. مجدد این کار رو انجام میدم تا برسم به انتهای کار. یک زنجیره و اینم 7مین قسمتمونه. دیواره رو میگیرم، یه پیکوت و یک زنجیره. به خاطر اینکه نگاه کنید تا الان 6 تا بافتیم، درسته این 6می بود. روی 7می هم یه پای کوتاه میزنم، 3 تا زنجیره، دیواره رو میگیرم و پیکوت میسازم و یک زنجیره. ولی روی 8می فقط ما پایه کوتاه میبافیم به خاطر اینکه کارمون زیبا در بیاد. ببینید به این صورت میشه، یعنی 7 تا پیکوت میزنیم، رو 8می فقط پایه کوتاه میزنیم. میرسیم به این قسمت مرکزی کارم. روی پایه دوبل یه پایه بلند برجسته از روی پایه بلند یک پایه بلند برجسته از روی پایه کوتاه یک پایه بلند برجسته از یادتونه که ما توی رج قبل پایه دوبل بافتیم، پایه بلند و پایه کوتاه، 3 زنجیره پایه کوتاه. این 3 تا پایه بلند برجسته از رو که بافتیم، داخل این فضای زنجیره‌ای 4 تا پایه بلند میبافیم و اینم 4 و تبدیلش میکنیم به ذرتی، یعنی این 4 پایه رو باهاش ذرتی میسازیم. بعد 3 تا زنجیره میزنیم، پیکوتمون رو میخوایم ببندیم، یعنی یه پیکوت 3 زنجیره اینجا میسازیم، یک زنجیره میزنم. مجدد میام طبق این ور دور پای کوتام یه دونه پای بلند برجسته از دور پایه بلندم یک پای بلند برجسته از و دور پایه دوبل یک پایه بلند برجسته از میزنم و مستقیم میرم روی این فضای زنجیره‌ای و شروع میکنم به پیکوت زدن و زنجیره. ببینید ما این قسمت رو آخری پیکوت نزدیم، چون اگه پیکوت میزدیم پیکوت اینجا قرار میگرفت و با این یکی هماهنگ نمیشد. نگاه کنید. ولی وقتی که من روی آخری این سمت پیکوت زدم، دقیقاً پیکوتم موازی این پیکوت میشه. به خاطر اینکه ما کلاً کارمون قرینه است، این مسئله رو هم باید رعایت کنیم. پس روی 8مین گلی که این زیر بافته بودیم پیکوت نمیزنم، فقط پای کوتاه میزنم. ولی این سمت چپ رو از همون 8می شروع میکنم به پیکوت، چون وقتی که شما پیکوت میزنید یه ذره میره اونورتر، یعنی میره سمت چپش قرار میگیره. خب میرم روی بعدی، 3 تا زنجیره و دیواره پایه ها رو میگیرم، پیکوت و زنجیر. روی بعدی پایه کوتاه، 3 تا زنجیره، دیواره پایه کوتاه رو میگیرم و تبدیلش میکنم به پیکوت و یک زنجیر. میرم بر بعدی، 3 تا زنجیره، دیواره پایه کوتاه رو میگیرم، پیکوت و زنجیر. تا انتهای کار ما به همین صورت پیش میریم. میرسیم به
دور ذرتیامون، یعنی بالای ذرتیمون میرسیم، یه پای کوتاه برجسته از رو میزنیم. یعنی دور تا دور کار رو شما پیکوتا رو باید بزنید. به همین ترتیب پیش میریم. من ادامه کار رو میبافم و برمیگردم بست انتهای کار رو میزنم. خب عزیزان، من پیکوتای این سمت کل ماندالا رو بافتم. ببینید به این صورت شد و بست انتهای کار رو به ابتدای کار میزنم و همینجا بافت رو تموم میکنم. ببینید ماندالامون به این صورته. بسیار ماندالای زیبا و پرکاری بود. حدوداً برای من حدوداً 2.5 کلافون مرسریزه برد. البته من مکرمه رو وزن میکنم و وزنش رو مینویسم خدمتتون که بدونید مکرمه تک سوزنه چه وزنی استفاده کردم. و خیلی خوشحال شدم از این که این آموزشم در خدمتتون بودم. امیدوارم که آموزشامون براتون مفید باشه، خوشتون بیاد، بتونید راحت ببافید. من سعی کردم تو ساده ترین حالت توضیح بدم و ممنون از اینکه کانال ما رو حمایت میکنید، همراهمون هستید. من توی کانالم پست میذارم و یعنی تو بخش پست نظرسنجی میکنم که شما تمایل دارید کدوم ماندالای بعدی مورد آموزشمون چه ماندالایی باشه. امیدوارم که شرکت کنید و من متوجه بشم که شما علاقتون تو چه زمینه‌ای هستش و همون ماندالا رو برای آموزش بعدی انتخاب کنم. متشکرم از شما. روزتون بخیر. خدا نگهدار. خب همراهان عزیزم، تا انتهای رج 51 بافتم و بست میزنم به انتهای رج طبق معمول و رج رو تموم میکنم. یا اینکه میتونم به این صورت عمل کنم که از پشت، یعنی نخ رو از اینجا باید قطع کنم و بکشمش داخل از پشت. نخ قطع شده رو کامل میکشیم بیرون و از این پشت هی نخ رو قفل میکنیم تا اینکه اون حالت گره اینجا ایجاد نشه و مثلا مثل قسمت های دیگه یک کار بشه که انگار بافت پی در پی داره انجام میشه و به اصطلاح مرحله آخر کار دیده نشه. کارمون تموم شد. تمام پیکوت ها رو زدیم. به این صورت ماندالامون تموم میشه. خیلی ماندالای زیبایی. امیدوارم که ببافید، لذت ببرید و دیوارهای منزلتون رو زیباتر از چیزی که هست بکنید. این ماندالا یعنی چون با مکرمه تک سوزن بافتم، شعاش 50 سانتی متر شده. ببینید از این قسمت بالا تا قسمت مرکز ماندالا 50 سانت شده. یعنی وقتی که شما این ماندالا رو ببافید یه ماندالای 1 متری حدوداً به دست میارید، بسته به این که شل بافته باشید یا سفت. کمی فرق داره. ممنون از این که حمایتم میکنید. امیدوارم که آموزش هایی رو که میدیم مورد پسندتون باشه و راحت بتونید ببافید. ما سعی داریم که به ساده ترین روش آموزش ها رو به شما بگیم و حالا سعی کردم که یه مقدار آهستم ببافم، ولی بازم اگه مشکلی وجود داره توی بافت، مشکلی ایجاد ممکنه من مطلبی رو حالا به طور اشتباه بیان کرده باشم. اگه سوالی وجود داره حتما کامنت بذارید، من حتما پاسخگو هستم. من بعد از این که ماندالامی رو که دارم میبافم با نخ مرسریزه تموم شد، حتما نشونتون میدم، یه فیلم ازش میگیرم تا ببینید. و با نخ مرسریزه حدوداً 2.5 کلاف من استفاده کردم
و خب خیلی زیبا و خیلی ظریف‌تر از مکرمه میشه. بازم متشکرم از اینکه حمایتم میکنید. ضمناً من یه پستی گذاشتم بابت اینکه شما نظر بدید که به چه ماندالایی علاقه‌مند هستید، یعنی از ماندالاهایی که گذاشتم شما یک رو انتخاب کنید و من متوجه میشم که حالا علاقتون به اون ماندالاست و آموزش بعدیم رو اون ماندالا انتخاب میکنم. امیدوارم ببینید، نظراتتون رو بذارید و کمک بکنید به اینکه کانالمون پیشرفت بیشتری بکنه. متشکرم. روزتون خوش. خدا نگهدار.